سلام، من سارا هستم از کانال سارامون. خیلی خوش اومدید. بزن بریم ببینیم موضوع ارباب حلقه این هفتمون راجب چیه. خب امروز میخوایم راجع به اینکه کدوم یکی از این شخصیت‌های شرور تو دنیای ارباب حلقه قوی تره، مورگوت یا سارون، با همدیگه درباره‌شون حرف بزنیم. پس بزن بریم سراغ موضوع خفن و هیجان انگیز امروزمون. سارون به عنوان ارباب حلقه ها معروف‌ترین ابرشرور تو دنیای جادویی تالکینه. سارون ارباب تاریکیه که سعی داره به کمک حلقه یگانه جهان سرزمین میانه رو به تصرف خودش در بیاره. ولی قبل از اتفاقات سارون تو سگانه ارباب حلقه ها، لقب ارباب تاریکی از آن شخصیت دیگه‌ای به نام مورگوت یا ملکور بود، یکی از قدرتمندترین والار که خودش رو متعهد میدونست فساد تو سرزمین میانه و همینطور تو والینور که محل زندگی والارها بود گسترش بده. سارون خدمتگزار وفادار مورگوت بود و قبل از اینکه ارباب قدرتمندش در آخر سقوط کرد و طعم تلخ شکست و تبعید و بچشه، در کنار اون جنگید که داستانهای این دو شخصیت شرور رو تو ویدیوهای جداگونه براتون توضیح دادم که اگه میخواید بدونید این دو شخصیت کی بودن و چه جوری شرور شدن میتونید ویدیوهاشون رو ببینید. ولی شاید سوال اصلی این باشه و برای شما سوال باشه که بین این دو ارباب تاریکی کدوم یکی قدرتمندتره؟ مورگوت به عنوان یه والار قدرت‌هایی بیشتر از سارون داشت که یه مایا بود. مورگوت بدون شک توی یه نبرد تن به تن یا حتی با حضور ارتش خدمتگزاراش قدرتمندترین شخصیت تو میدون نبرد بود. ولی هم مورگوت و هم سارون تو دوران خودشون رهبری ارتش‌های قدرتمندی رو تو سراسر سرزمین میانه بر عهده داشتن. ولی به نظرتون آیا زمانی میرسید که قدرت سارون از اربابش پیشی بگیره؟ در ادامه با من همراه باشید تا ببینیم سناریویی وجود داره که بر اساس اون سارون قادر به شکست دادن مورگوت باشه و اینکه آیا کسی از مورگوت قدرتمندتر هست؟ مورگوت به اندازه قدرتمند بود که میتونست بیشتر تلاش‌های والارها برای ساخت آردا رو از بین ببره. اون چند تا از مایاها از جمله سارون رو به تباهی کشوند و قلعه‌های مخوفی مثل اوتومنو و آنگباند رو ایجاد کرد. مورگوت دو لامپ بزرگ رو از بین برد و باعث شد والارها به امان برن. اون الف‌های خیلی زیادی و کش یا اونا رو به بردگی گرفت و انقدر اونا رو شکنجه کرد که اونا به اورک‌ها تبدیل شدن و از اونا برای اهداف شوم خودش استفاده کرد. ولی وقتی والارهای دیگه از این همه خرابکاری و فساد مورگوت خسته شدن، اونو شکست دادن و تو والینور زندانی کردن. ولی مورگوت باز هم از روش‌های شیطانی خودش استفاده کرد و سعی کرد اعتماد اونا رو برگردونه تا راهی برای رهایی از زندان پیدا کنه. ولی این زندانی شدن هم تغییر خاصی تو رفتار اون نداد و بعد از آزادی این بار دو درخت باشکوه والینور رو نابود و 3 گوهر سیلماریل رو مال خودش کرد. اون تو طول جنگ جواهرات هولناک بود. ارتشی متشکل از اورک‌ها، باروک‌ها، ترول و اژدهایان همگی برای اون جنگیدن و ویران کننده ترین حمله اون تو نبرد شعله ناگهانی بود. توی این نبرد الف‌های سرزمین میانه تقریباً به وسیله فوران‌های آتشفشانی عظیم کوه‌های آهن محو شدند. بعید بود که سارون بتونه تو پایان عصر اول به هر شکل ممکنی در برابر مورگوت به پیروزی برسه. درسته که قدرت مورگوت تو اون زمان رو به ضعیف شدن بود، ولی اون همچنان رهبر ارتشی بزرگ و قدرتمند رو بر عهده داشت که تو بین اونا حضور اژدهایان و باروک‌ها بودن، مخلوقاتی که هیچ کدوم از اونا تو ارتش سارون نبودن. ولی نکته جالبتر اینه که در نهایت سارون موفق شد اونا رو هم به خدمت در بیاره و این دورنمایی خطرناک برای ساکنان دیگه این سرزمین بود
که اونا رو وادار کرد راهی برای حل این مشکل پیدا کنن. شاید واضح ترین مثال تو این زمینه توجه به تلاش‌های گاندالف برای حمایت از تصمیم کوتوله ها برای پسگیری سرزمین خودشون و شکست دادن اسماگ باشه. مایار باهوش به خوبی میدونست که اگه سارون اسماگ رو به خدمت خودش در بیاره چه تاثیر ویرانگری روی مبارزه اونا برای حفظ سرزمین میانه از ارباب تاریکی خواهد داشت. حتی اگه سارون تو همون زمان حلقه قدرت رو در اختیار داشت، باز هم مورگوت پیروز میدون بود، چون که اون سرزمین میانه رو با جوهر تاریک خودش آغشته کرده بود. هر وقت که اراده میکرد میتونست فورانهای آتش فشانی و زمین لرزه ها رو به میل خودش کنترل کنه. خود تالکین اشاره میکنه که سارون تو عصر دوم به بزرگی دست پیدا کرده بود، در حالی که مورگوت تا پایان دوره اول قدرت خودش رو حفظ کرد. مورگوت در آخر اسیر ترس و نفرت خودش شد، چون اون فقط میخواست دشمناش رو شکست بده و جهان رو از خوبی پاک کنه. این در حالیه که سارون حداقل تو ابتدای کار علاقه به نابودی کامل سرزمین میانه نداشت. اون فقط میخواست رو سرزمین میانه مسلط بشه و رو تمام ساکنان اون حکومت کنه. ولی سارون در مقایسه با اربابش مورگوت از خودش هوش و ذکاوت و سیاست بیشتری نشون داد. با وجود اینکه سارون تو طول اتفاقات رخ داده تو سگانه ارباب حلقه ها تقریبا تا فتح کامل سرزمین میانه پیش رفته بود، ولی در واقع اوج قدرت اون تو عصر دوم سرزمین میانه قابل مشاهده است. اون بعد از ساختن مخفیانه حلقه یگانه به اوج قدرت دوران خودش رسید و از هر نظر قدرتمندترین شخصیت سرزمین میانه بود. سارون به عنوان یه مایا از قدرت تغییر شکل برخوردار بود. این قدرت میتونست به اون توانایی تغییراتی جذاب و بده، از جمله تبدیل شدن به آناتار یا ارباب هدایا، که اون از این طریق کلبریمبور رو مجبور کرد تا ساختن حلقه ها رو شروع کنه. اون همچنین ارتش بزرگی فراهم کرد که حضور و قدرتشون تو جنگ بین الفا و سارون به خوبی مشاهده است. تو محاصره ارگیون سارون رهبری ارتشی از ترورها و صدها هزار اورکو بر عهده داشت. الفا رو شکست داد و کلبریمبور رو کشت و طی چند سال بعدی تمام اریادو رو به تصرف خودش در آورد. اما اوضاع به سرعت با نبرد گوادو تغییر کرد، جایی که تقریبا تمام نیروهای تحت فرمان سارون به وسیله الفا نابود شدند. اون به موردور فرار کرد و دوباره به آرامی شروع به جمع کردن قدرت خودش کرد. تو این راه اون سعی کرد مردم نومنور رو برای حمله و تسخیر وانینور وسوسه کنه، ولی ایلوواتا با غرق کردن نومنور زیر اقیانوس به این توطئه اون پاسخ داد. بدن فیزیکی سارون هم به همراه جزیره تو اعماق اقیانوس غرق شد. سارون ظاهر جذاب خودش رو به عنوان آناتار از دست داد و دیگه قادر نبود خودش رو به شکل فریبنده قبلی برگردونه. ولی سارون هنوز حلقه یگانه رو در اختیار داشت که با کمک اون موفق به بازسازی دوباره ارتش خودش تو موردور شد. جنگ آخرین اتحاد سارون هم انسان‌ها و هم اورک‌ها رو در اختیار داشت. تو این جنگ ایسیلدور موفق شد با شمشیر شکسته پدرش انگشت سارون رو قطع کنه و حلقه یگانه که منبع اصلی قدرت اون بود و برای خودش کنه که سارون یه بار دیگه شکست بخوره. تو عصر سوم سارون یه بار دیگه نیروهای بزرگی رو از نو جمع کرد. اورک‌ها رو پرورش داد و ایسترلینگ و هارادریم رو به بردگی گرفت تا برای اون بجنگن. اون نازگل‌ها رو به خدمت گرفت که به وسیله آنگمار هدایت می‌شدن. البته اون با استفاده از طمع سارومان به قدرت اونو هم به فساد میکشونه و اورک‌های آیزنگارد رو هم در اختیار گرفته بود. با این وجود اون هنوز از وجود حلقه یگانه و همینطور شکل و قدرت فیزیکی محروم بود
ولی در نهایت این ارتش بزرگ و قدرتمند نتونست سارون رو به چیزی که میخواست برسونه. فریدونگیز مأموریت خودش رو به پایان رسوند و آراگون کنار دیگران تو نبرد نهایی آخرین نبرد دروازه سیاه کارو یکسره کرد و اینجوری بود که با نابودی حلقه یگانه سارون برای همیشه محو شد. ولی شاید با تمام این تفاصیل این سوال مطرح بشه که چه کسی قوی تر از مورگوت بود. مورگوت از همون اول هم به عنوان قدرتمندترین والار شناخته میشد، ولی موجودی که میشه از اون قدرتمندتر بدونیم ایلوواتاره. به جز اون دو مخلوق دیگه هم وجود دارن که اگه پای دوئل های فیزیکی باشه توان شکست دادن مورگوت رو دارن. یکی از اونا اونگولیانت و اون یکی هم تورکاس بود. ایلوواتار به عنوان چهره خدای جهان تارکی مورگوت و والارهای دیگر رو خلق کرد. وقتی که مورگوت مضامین ناهماهنگی رو تو موسیقی بزرگ پخش کرد، ایلوواتار حتی قدرت اونو مورد ستایش قرار داد. ولی مورگوت هیچ وقت قدردان خالقش نبود و برای همیشه از اون و والارهای دیگه متنفر بود. ایلوواتار اگرچه هرگز به صورت مستقیم خودشو درگیر مسائل مربوط به سرزمین میانه نکرد، ولی در نهایت ارتش والارها را فرستاد تا تو پایان عصر اول به خرابکاری‌های مورگوت پایان بده و اونو مجازات کنه. موجود بعدی اونگولیانته، موجودی باستانی ساکن آمان که یه عنکبوت غول‌پیکره. مورگوت با وعده پاداشی بزرگ عنکبوت رو متقاعد کرد که تو نابود کردن درختای والینور شریک بشه و 3 جواهر سیلماریل رو بدزده. اونگولیان شیره درختان در حال مرگ و نوشید و همین مسئله باعث شد که اندازه اون حتی بزرگتر از قبل بشه، به طوری که مورگوت از جثه بزرگ اون به وحشت افتاد. در نهایت این زوج تفکر از طریق زمین‌های هرکاراکس خودشونو به سرزمین میانه رسوندن. مورگوت به عنوان پاداش به اونگولیانت قول داده بود که هر چیزی رو که برای رفع گرسنگی لازم داره در اختیارش قرار خواهد داد. هرچند اونگولیانت سرانجام 3 گوهر سیلماریل رو میخواست، ولی مورگوت اونو گول زد و 3 گوهر سیلماریل رو به اون نداد. اونگولیانت هم تصمیم گرفت مورگوت رو بین تارهای خودش خفه کنه. با توجه به قدرت و توانایی مورگوت، اونگولیانت قادر بود اونو یا حداقل شکل فیزیکی اونو از بین ببره، ولی مورگوت فریادی زد که نیروش یه بالرگ خفته که در خواب زمستانی بود و بیدار کرد. بالرگ ارباب تاریکی رو نجات داد و عنکبوت هم بعداً سلسله‌ای از عنکبوت‌های گرسنه غول‌پیکر رو تو سرزمین میانه تأسیس کرد که شلوب یکی از اونا بود. تورکاس هیچ اعتقادی به اصلاح شدن مورگوت نداشت و مورگوت هرگز نتونست اونو فریب بده، ولی در زمان ورود تورکاس به این جهان مورگوت دست از استفاده از قدرت سیاه خودش برای فاسد کردن ارفا و زمین برداشت. اون حتی سعی نکرد از قدرت بدنی خودش برای مقابله با تورکاس استفاده کنه و به جای اون سعی کرد از قدرت دستکاری افکار استفاده کنه. ولی حتی قدرت مورگوت هم بالاخره رو به نابودی رفت و اون تو جنگ خشم شکست خورد. آخرین نبرد اون با فرماندهی ارتشی از بالرگ، گرگین، اژدها، خوناشام و میلیون‌ها اورک بود. ارتشی خیلی قدرتمندتر از اون چه سارون فرماندهی کرده بود، ولی اون هم شانسی برای ادامه مسیر نداشت و در پایان با شکست اون تو دوران اول سرزمین میانه به پایان رسید. خب به نظرتون چطور بود؟ بحثی که امروز شد به نظرتون مورگوت قوی تره یا سارون؟ نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. امیدوارم خوشتون اومده باشه. دوستتون دارم. خدافظ.